گاهی دشتی گاهی شور، همایون یا ماهور، توی هر دستگاه سفر کردم و این زندگی رو از بر کردم و فهمیدم رویاهام خوابن، آرزوها بر آبن، تنها راه آرامش این قرص و یعصابن. زندگی یه غروب محض نه، هرچی رام بشون میشه عرضه تر. خوشبختی که دست عدوست، بگو گاز از خانه دوست. شور من تو ماهور من، ای نغمه سنتور من، نال من که تر میشود در سرخی این خون من بچه ای پایینم و بالایی نبودم، شب قبل خواب دنبال لالایی نبودم. لاله من چشمای خیسم بود، فرار اپولیسم بود. لاله من ضربه شلاقه، فرس پست و اخلاقه. لاله من نسل افتاده، زمین خورده ایستاده. لاله من زوزه گرگاه، قدم زدن توی شبها. لاله من چشمای آسین بود، حرفای سیاسیم بود. اما تو فقط کرت بشکنه، تو درنیه که بر بشکنه. مشکل ها رو گفتم نفهمیدی، من درد خوندم تو خندیدی. اون نبود پیدا کردم خودمو، پیچ جاده پشت سرمو. دل می برد از ره گذر، گیر کرده تو پیچ سفر. بیا و از همه دل بکن، بدون اینجا هیچکی باهات نیست. توی این مسیر ناکجا همراهی جز اون پا نیست. من یه تنها یه قبرمو باز نمیدم و تو مسیری کج میمونم و صاف نمیشم و تو مسیری کج موندم. این جاده رو تو تک تک روندم. این جاده برفی و لغزنده بود، دیدمش شرمنده بود. شرمنده تو این قصه ها، دل میداد به این غریبه ها.